بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الى یوم الدین. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات شرعی مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی و در روزهای بعد انشاءالله ما به اونها بپردازیم. همکنون سوالاتی در دست بنده قرار داره که اولین سوالمون با توفیق الهی چنین آغاز میکنیم که بیننده میفرمایند حکم پرداخت زکات به غیر از مسلمانان که نیازمندم هستند چیست؟ آیا این واقع میشه، یعنی برآورد میشه یا نمیشه؟ این فرض و واجب به جا میاد یا نه؟ در این امر که زکات حالا میبایستی به مسلمانان داده بشه و یا غیر از مسلمانان اگر فقیر باشن همون مواصفاتی که مستحقین زکات میبایستی داشته باشن بهشون صحیح است که داده بشه یا نه، علما اختلاف دارن. جمهور علما بر اینند که زکات میبایستی به فقرای مسلمانان داده بشه و پرداخت بشه و استدلالشون همینه که رسول الله صلی الله علیه و آله زمانی که حضرت معاذ رو فرستادند برای جمع کردن زکات به یمن، ایشون بهشون فرمودند که بعد از اینکه به هر حال از شما تبعیت کردن و این واجبات رو بهشون گفتی، درباره زکات میفرماید که فاعلمهم ان الله افترض علیهم صدقه، پس بهشون بیاموز که خداوند بر آنها زکات را واجب گردانده. تؤخذ من اغنیائهم فترد علی فقرائهم، میگی که از به هر حال تجار آنها و اغنیاء آنها گرفته میشه و به فقرای آنها چیه داده میشه. حالا فرمودن که ببینید صدقه که فرض هست، اون کسی که واجب بده طبعا مسلمونه. از اینجایی که رسول الله فرماید تؤخذ من اغنیائهم، از به هر حال از تجارشون و اغنیایشون گرفته میشه، پس به فقرای اونها داده میشه، یعنی فقرایی که فقرای مسلمانان. این رو استدلال قرار دادن و گفتن که پس مستحقین زکات حتما میبایستی چه کار افرادی باشن که همون دین و همون عقیده داشته باشن، یعنی اسلام داشته باشن. در مقابل اینها بعضی از علما هستند که استدلال قوی هم دارن، گفتن نه خیر، منظور تو نیست که بلکه به هر فقیری که هر اون کسی این مواصفات در جامعه داشته باشه میرسه. اما ببینید غیر مسلمانان میتونیم ما به دو دسته تقسیم شدیم. دسته هستن که بر علیه اسلام ایستادن و به هر حال از دین و آیین خودشون دفاع میکنن و تبلیغ میکنن و بر علیه اسلام به هر حال جبهه گرفتن. بدون شک این افراد براشون درست نیست که زکات داده بشه. خب زیرا که این همین اموال من و شما رو بر علیه دین و آیین من و شما چه کار میکنن؟ به کار میگیرن. پس اینجا صحیح نیست و طبعا اتفاق درش هست که چیه؟ این حرام هست بهشون داده بشه، یعنی کمک کردن بر علیه خودت، درسته؟ پرداختن پول بر علیه خودت. این که حالا این محل بحث ما نیست، بلکه فقرایی که در جمع شما دارن زندگی میکنن، در جامعه شما، در شهر شما دارن زندگی میکنن و حالا بگیم اهل ذمه هستن، اهل عهده هستن، همشهریان هستن، مقیم هستن، به هر حال اینها میدونیم که کار به این چیزا ندارن و پرداخت هم نمیکنن بر علیه حالا دین اسلام، سعی هم نمیکنن. حالا اینها چی؟ فقیر هستن، محتاج هستن، نیازمند هستن، بعضی موقع مریض هستن و که میبایستی علاج بشن، اینها براشون داده میشه یا نه، پرداخت میشه یا نه. اینجاست که جمعی از علما و حتی از معاصرین بر اینن که به اینها پرداخت میشه و درست هست. حالا دلیلشون میگه که ببینید در قرآن وقتی که اشاره میکنه به مستحقین زکات، انما الصدقات للفقراء والمساکین، ببین این فقرا رو ربط نمیده به اسلام و غیر اسلام
بلکه مجرد فقیر بودن، مجرد حالا نیازمند بودن رو مد نظر قرار داده و میگه که به هر حال اینها مستحقین زکات هستن. اشاره نمیکنه که حالا منکم بگه مثلا یا یریدن آمنو انما الصدقات للفقراء والمساکین منکم مثلا بگید. نه، پس اولا عموم ادله این میرسونه که هر فقیری که حالا بر علیه اسلام جبهه نگرفته باشه، بر هر آیین و دینی باشه، زکات برای اونها چیه؟ تعلق میگیره و درست هست. آیه هست که میفرماید که خداوند میفرماید که مثلا در وصف مسلمانان، در وصف حالا اهل متقیان میفرماید که و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا. خب حالا کار اگر به مسکین و یتیم نداشته باشیم، اسیر چه کسانی هستن؟ اسیر کسانی هستند که در دست مسلمانان قرار دادن، بر حال وارد جنگ شده بودند دیگه بر علیه مسلمانان. الان اینها حالا در جامعه اسلامی هستن و دستگیر هستن، اما خداوند میگه که چی؟ اینا صدقاتشون رو بهشون میدن، به این افراد بدن. داره مدح مسلمانان میکنه، مدح اون کسانی که این افراد رو در نظر گرفتن و از صدقات خودشون چیکاره بهشون میدن. و همچنین در خود آیه اگر متوجه شده باشین، از زمره کسانی که به هر حال مستحقین زکات هستن، اگر توجه کرده باشین به نفس آیه انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیها والمؤلفه قلوبهم. حالا ببین کسانی که میخوایم اون رو تحت تأثیر افکار و دین و آیین خودمون قرارشون بدیم، یعنی اونها رو تألیف کنیم، الفت بدیم که وارد دین اسلام بشن. خب یعنی مسلمان نیستن دیگه، درست؟ مسلمان نیستن. پس به اونها چیه؟ باز پرداخت میشه و زکات داده میشه. اینجاست که همین میرسونه که پس فقیر و فقرا و محتاجانی که اهل اسلام نباشن، زکات برای اینها چیه؟ درسته و صحیح هست. عمل رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر در نظر بگیرید و قبل از که حالا وارد اسلام بشن، خیلی از افرادها قبل از که ایمان بیارن، اونها رو از زکات به هر حال از صدقه، از زکات و از شتران صدقه که اونجا بوده چیه به اونها به اونجا میداده و میبخشیده. که حضرت که صفوان ابن امیه رحمه الله میفرماید که رضی الله تعالی عنه میفرماید که من رسول الله صلی الله علیه و سلم رو خیلی بغض میگرفتم، خیلی اصلا بد میومد ازش. اینجا بود که میگه وقتی که من به هر حال در صف اونها قرار گرفتم، با وجود که ازش خوشم نمیومد، دیدم که رسول الله عجیب اهل کرم هست و اینقدر به هر حال کرم میکنه. میگه که محبوب ترین فرد در روی کره زمین برای من گردید. یعنی همین عمل رسول الله صلی الله علیه و سلم که میبخشیده و به فقرا میده، به هر حال همین یکی از اسباب به هر حال دعوت کردن مردم و دخول دیگران رو بر اسلام میبوده. یک اعرابی میاد خدمت رسول الله صلی الله علیه و و طلب مال میکنه، رسول الله بهش میده، میگه همون به هر حال که گفته شده حالا شاید 300 شتر بوده بهش میده و این تعجب میکنه که رسول الله صلی الله علیه و تا این حد مال رو میبخشه و از مال دنیا چیزی مد نظر قرار نداره. برمیگرده به شهرش و تمام افراد رو چیکار میکنه؟ دعوت میکنه به اسلام. میگه که روی بیارید به دین این فرد که این اصلا از فقر نمیترسه. بله، به هر حال یک وسیله است برای تبلیغ دین. این هم باز از فعل رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. از معاصرین شیخ عبدالعزیز بن باز رحمه الله باز ازش سوال شده که آیا میشه زکات داد یا نه. ایشون باز میفرمایند که در دین اسلام توصیه شده که ما به دیگران نیکی کنیم و از اخلاق خودمون رو به آنها چیکار کنیم؟ اثبات کنیم و خوبی ها رو به هر حال بیان کنیم بر اونها. و از جمله خوبی هایی که میشه به آنها کرد چیه؟ صدقه دادن هست، کمک کردن هست به فقیر و فقرای اونها و این یک روشی است برای دعوت دادن اونها به اسلام، برای اینکه ما حقیقت اسلام رو که همون دین مهر و محبت و عاطفه هست، دین کمک هست، دین احسان هست، دین اخلاق هست، ما به اینها چیکار کنیم؟ نشون بدیم و آنها را راهنمایی کنیم. اینجاست که ایشون میفرمایند که صحیح هست و درست است و استدلال هم میکند. میفرماید این یک وسیله است برای دعوت به اسلام و سزاوار هست که ما اونها را بنا به عموم ادله‌ای که وجود داره اونها را حتما از سهم خود به هر حال یا از سهم زکات چیزی به اونها چی پرداخت کنیم و بدیم. برمیگردیم به سوال دوم ما که فردی میگوید که من مادرم با من بوده زندگی میکرده و الان ایشون قصد سفر داشتن و در بین برادرانم زندگی کنه و رفته و چند ماه است که رفته، اما
خب از اونجایی که عادت داره با ما زندگی کنه، الان از من خواسته که من برم اونجا و کارمو رها کنم و به هر حال محل کارمو بذارم برم اونجا. آیا این چه کار کنم؟ من در صورتی که من توانایی هم ندارم، مشکلات هم دارم، عمل خاصی هم اونجا ندارم، من موندم که چه کار کنم؟ آیا از مادرم اطاعت کنم یا اینی که با زن و فرزند اینجا بمونم؟ ظاهرا ایشون منزلشون به هر حال محل سکونتشون، محل اقامتشون در شهر یا کشور دیگری هست و به هر حال مادرشون حالا ازش خواسته که در کنار خودش باشه. خب این عاطفه مادری است. میدونید که هر مادر، هر پدر، والدین میخواد که فرزندانش در کنارش باشن، فرزندانش به هر حال جلو چشاش باشه و حالا فکر میکنه که در هر مشکلی که میاد میبایستی در کنار همدیگه باشن تا از زندگی اطلاع داشته باشن. حالا این به هر حال این خواسته یک مادر است که جنبه عاطفی داره، جنبه محبت داره و خب اگر قرار شده که انسان بنا به همین مطلب کار رو رها کنه، زندگی رو بذاره کنار یا زن و فرزندش رو بذاره کنار، خب یه مصیبت بزرگی واقع میشه. میدونید که به هر حال زن و فرزند و اینها هم یک به هر حال یک سرپرستی میخوان، یک قائمی میخوان که اونها نباید رها بشن، بلکه در مرحله اول رعایت اینها بر شما چیه؟ واجب هست. اما با وجود برادرانت و خواهرانت که هستند، این که در کنار مادرت باشی یا این که سرپرستی مادرت رو بخوای بر عهده بگیری واجب شخص شما نیست بلکه این واجب تقسیم میشه بین همه شماها. اما در خانواده شما و در مدیریت منزلت طبعا این واجبش برمیگرده به خود شما. پس این میشه مقدم الان. درسته مادر حق و حقوقی داره که به هر حال سنگین هست، اما اینکه یک واجباتی هم هست یک واجباتی هم هست که نمیشه اون رو رها کرد. بر رو نیکی کردن به والدین به معناش این نیست که هرچی گفت شما اطاعت کنید. نه، هر اون چیزی این ببینید این یک امر الهی است که شما میبایستی قائم و سرپرست منزلتون باشید. درسته کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. پس این یک واجب شماست. اما اینکه حالا ایشون میفرماید شما در کنارش باشید، شما میتونید حالا با صحبت‌های خوب، با صحبت‌های قشنگ، با ارتباطاتی که امروز میشه گرفت، تصویری غیر تصویری، اینها به هر حال بهش در حال وعد بدید ان شاء الله که حتما خواهم اومد، حتما تلفنی معمولا باشین، حالا روزانه، هر هفته چند بار، تا اینکه ان شاء الله این مشکل حل بشه براتون و اینکه تا اینکه عادت کنی به این مسئله. بله. سوال دومی ما برادر میفرماید که در این ایام که حالا بیماری داره و مردم از بیماری داره به صورت عجیبی داره انتشار پیدا میکنه، یعنی کرونا، و مردم خیلی از مردم مدت ها یعنی شاید 2 ماه الی 3 ماه بیکار شدن اینها و خیلی از افرادها واقعا نیازمند هستن که به اونها کمک کرد. و آیا میشه از مال زکات که هنوز واجب نشده، یعنی مقدم یا تعجیل کردن در مال زکات میخواد بپرسه، میگه میشه از این زکات رو پرداخت کرد و یا میشه میخواد کمک کنه، اما از اونجایی که خب به هر حال میخواد از یک جهت یک فریضه هم انجام داده باشه، هرچند زمان فریضه نرسیده اما میخواد این کار رو بکنه، آیا این صحیح هست یا نه؟ خلاصه کلام این که تعجیل زکات هرچند که وقت وجوب هر نرسیده، در اصل علما گفتن جایزه و این ثابت شده از رسول الله صلی الله علیه و آله که زکات رو از حضرت عباس خواستن برای اینکه به هر حال کمک کنه به دولت اسلامی. اون زمان فرمودن که شما میتونید زکات سالهای آیندهتون هم بدید. ظاهرا ما میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه ان شاء الله مطلب رو با هم دنبال خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود، این که در این زمان به هر حال که چون افراد سوال کننده فکر میکنه که افرادهای نیاز به کمک دارن و همکاری دارن، آیا میشه از زکات سال آینده پرداخت کرد به اینها؟ خدمتتون عرض شد که بله میشد و بنا به عمل رسول الله صلی الله علیه و آله که زکات حضرت عباس رو برای 2 سالشون چیکار کردن؟
گرفتن و خرج به هر حال نیاز اون زمان یا نیاز دولت و مردم اون زمان کردن. تا زمانی که حضرت علی رفتن برای جمع کردن زکات به حضرت عباس مراجعه کردن، ایشون فرمودن که من زکاتم رو به رسول الله صلی الله علیه و آله پرداخت کردم و حضرت علی طبعا این امر رو به رسول الله رسوند که حضرت عباس زکات رو نداده و نمیده و گفته که من پرداخت کردم. رسول الله فرمودن که بله ایشون پرداخت کردن و قبل از این. معناش اینه که چیه و میشه. منظور از زکات میدونید که همون تکافل اجتماعی است و اون دست دیگران رو گرفتنه و شکی نیست که این واجبات هرچند اثر مهمتری و اثر بیشتری در جامعه داشته باشه، یعنی اثر مثبت از خودش بیشتر بذاره، مطمئناً که اجر و ثواب اون چیه بیشتره و بهتره و فزونی پیدا میکنه. الان شما خب میبینید که یک بیمار هست، نیاز به علاج داره، خب مصروفاتش زیاد هست، خانواده آنها موندن نمیتونن اون رو علاج کنن و خب شما هم که مشغول کسب و کار و تجارت هستین میدونید که معمولا سالانه ها مقدار زکات رو میبایستی به هر حال اخراج کنید و پرداخت کنید. حالا شاید برات مشکل باشه که بخواد از خودت به عنوان صدقه هم بدین. معمولا انسان میدونید که حالا این یک حالت خاصی داره از اینکه پول دور کردن از خودش یکم براش مشکل به هر حال از نظر اخلاقی مشکل براش ایجاد میکنه ظاهرا. به هر حال خداوند این رو قرار داده که به عنوان یک واجب و یک لازم، یک فریضه انسان چیکار کنه؟ از مالش رو پرداخت کنه. خب حتما این خیلی اولاتر است از این که شما این رو رد کنید تا اینکه خدا نخواسته این بیمار تلف بشه و شما بخواید منتظر بمونید که 7 ماه 8 ماه دیگه حالا زمان پرداخت زکات و واجب شدن مال شما برسه و میخواید به کسی بدید که در اون زمان حالا پیدا بشن یا پیدا نشن، تا چه حد نیاز داشته باشن والله اعلم. شما از این مبلغ بردارید و الان زکات رو پرداخت کنید، هرچند که زمان اون نرسیده. این هست که اولا واجب شما ادا شده، شما مسئول نیستید در اون چیزی که حالا در اون زمان واجب خواهد شد. قبلا شریعت این اجازه رو داده که شما زکاتتون واقع بشه. ثانیاً اثری که داره، ببینید در جامعه یک مشکل رو برطرف کرده، یک نفس به هر حال رو از هلاکت نجات داده، از مرگ نجات داده. این خیلی اثرش بیشتر هست و به طبعا اجر و ثواب اون خیلی بیشتر هست از این که زمانی برسه و شما میخواید پرداخت کنید و شاید کسی هم پیدا نکنید. درسته؟ و بدون شک الجزاء من جنس العمل هست. میدونید که وقتی که شما مشکلی بزرگی رو از عهده از فردی در حال برطرف کنید، خداوند هم همچون مشکلی بر شما چیه به هر حال برطرف خواهد کرد. پس با این عمل شما طبعا از واجب بدون شک واجب ازت ساقط شده و زمانی که شما در حال حساب میکنید این واجب به جا اومده و اجر ثوابتون هم که بیشتر شده و در حال اجر، زیرا که و امید هست که خداوند در کار شما هم برکت ایجاد کنه، حاصل کنه، به اندازه‌ای که شما چیکار کردید؟ مصیبت رو از دیگران دور کردید. یک سوالی است که باز سوال جالبی است که میگه که آیا از زکات میشه وسایل به هر حال وسایل حالا برای حفظ و سلامتی انسان که به کار گرفته میشه، خصوصا در این ایام که حالا بلا زیاد هست و کرونا داره به هر حال غوغا میکنه در جامعه اسلامی، آیا میشه از وسایل برای این وسایل به هر حال جلوگیری و پیشگیری ما میتونیم از زکات این رو فراهم کنیم یا نه؟ و میگید لطفاً اگر میشه توضیح بدین. بله. امام شاطبی رحمه الله در کتاب الموافقات که در باب خودش حقاً کتاب اولین کتاب است که میشه به ازش نام برد در مقاصد شریعت اینا، ایشون میفرماید که مقصود شریعت از ایجاب زکات یعنی 3 چیز بیان میکنه. ایشون برداشتشون اینه که میگه یک، اولا با ایجاب و فرض زکات میخواد اون خصلت زشت و بد و
که انسان داره، یعنی همون حالت بخل رو از انسان دور کنه. یکی از اهداف زکات هست که میخواد من و شما به حساب و اغنیا و افرادهایی که در جامعه هستن و توانمند هستن میخوان که اون اخلاق رذیله و زشت و پست که بخل باشه و برای خودم باشه و دیگران حقی نداشته باشن، میخواد این رو از انسان چیکار کنه؟ دور کنه. این اولش هست. میگه که دوم بر اساس طبعا ترحم و الطاف به مساکین و در نظر گرفتن مصلحت اینها و دور کردن به هر حال بدیها از اون فقیر و فقرات، یعنی مراعات حال فقیر هست. دومش هست. و سوم میگه که بزرگترین مقصد در دفع زکات حفظ نفوس، حفظ انسانیت، حفظ جان انسان هست که میبایستی که از خطری که او داره تهدید میکنه، از خطری که او را تهدید میکنه و داره تلفش میکنه اون رو حفظ کرد. بر این اساس حمایت افراد از اون چیزی که اونها را تهدید میکنه واجب هست و میشه از اون واجباتی که شریعت در نظر گرفته، یعنی از زکات، در اون مسیر چیه به کار گرفت. زکات که حالا واجب مال هست، حتما میبایستی برای احیای نفوس و برای برطرف کردن خطراتی که انسان و انسانیت و زندگان رو داره تهدید میکنه میشه به کار گرفت و ازش استفاده کرد و اون رو دفع کرد. زیرا که در زندگی برای حمایت افراد میتونه از دو مسیر یا دو وسیله یعنی دو راه وجود داره. یک راه اول راه جلوگیری هست که انسان نذاره این واقع بشه. راه دوم راه به هر حال علاج هست که بعد از واقع شدنش میبایستی ما سعی کنیم که اون مشکل جامعه رو برطرف کنیم و آن مصیبت فرود آمده برای یک فرد ازش دور کنیم. درسته؟ و مطمئنا میدونید که راه اول مقدم هست از راه دوم، وقایی و آسان‌تره و میسورتره و مخارجش باز کمتره. این که ما بخوایم امتی رو یا جامعه رو حفظ کنیم از این که یک مصیبت بهش وارد بشه یا اینکه یک درد براش وارد بشه یا اینکه یک وبا و طاعون اون رو جای فرا بگیره، اگر یعنی این واجب است و طبیعی است که اگر این درش تساهل باشه که به حد دوم برسه، راه علاج کردن طبعا این مسیر راهش طولانی تر هست، پرهزینه تر هست، مشکلاتش سنگین تره، اثرات خاصی خودش داره دیگه. میدونید که شاید خیلی از افراد جامعه رو به هر حال در بر گرفته باشه و خطراتی به اونها رسیده باشه و جان خیلی ها رو تلف کرده باشه. پس اینجاست که به کار گرفتن زکات بر این اساس برای فراهم کردن وسایل وقایی و جلوگیری از این که دردی که بخواد بشریت رو مبتلا کنه، یه جامعه اسلامی رو غیر اسلامی رو بخواد مبتلا کنه و اون رو تهدید کنه و اون رو تلف کنه، ما میتونیم درش به کار بگیریم و این طبیعی است. خصوصا اگر در این مسئله یک مسئله انجمن خیریه باشه یا اینکه حکومت و ولی اینها باشن، اینها طبعا به راحتی میتونن از همین اموالی که در دست گرفتن، از همین اموال زکاتی که در به هر حال دارن، میتونن چیکار کنن؟ این رو به کار بگیرن و هرچند فایده برای فرد معین نیست که حتما یک فلان فقیر داره ازش استفاده میکنه، اما عموما همه مردم و همه فقرا دارن ازش استفاده میکنن. اینجاست که اجازه داده شده که این امر صورت بپذیره و زکات رو پرداخت بشه. در این امر فقها یک اصطلاحی دارن، میگه که طبعا در این امر میگه که الدفع اسهل من الرفع، الدفع اسهل من الرفع، یعنی به هر حال پرهیز کردن و جلو گرفتن خیلی بهتر از این که و آسان‌تر از این که بخوایم اون رو برطرفش کنیم. یعنی قبل از حاصل شدن یک چیز ما اون رو میتونیم جلوش رو بگیریم تا اینکه بخوایم حالا اون رو بعد از واقع شدن بخوایم برطرف کنیم. اینجاست که میبایستی این کار رو انجام داد و صحیح است. امام نووی رحمه الله در مجموع میفرماید که وقتی که صحبت میکنه که منظور از زکات و اعتبار در زکات که میخواد پرداخت بشه چی هست، میفرماید که المعتبر فی قولنا به حساب یقع موقعا من کفایته، من کفایت الفقیر، یعنی این که اون چیزی شما پرداخت میکنید
در اصل در جای خودش قرار بگیره، یعنی یک مشکل رو حقاً به جاش پرداخت کنه. میگه اینطور نیست که فقط حتما در نقدینگی در دستش قرار بگیره، میگه هر چیزی که کفایتش رو یعنی از لوازمه زندگیش هست و نیاز داره شما اون رو برطرف کنید درسته، حالا در مطعم باشه، در ملبس باشه، در مسکن باشه، و حتی در علاجش باشه و سایر مالا بوده منه، هر چیزی که میبایستی این فرد چیه داشته باشه. پس از این جهت میشه زکات رو در همه چیزها رو صرف کرد. این حقا کار رو خیلی آسان میکنه برای به هر حال اغنیای ما. بعضیا سوال میکنن که ما خانواده‌ای داریم که حقا اینا نیازمند به عنوان مثال یک حالا کولر هستند و فکر میکنید که حالا در منزلشون حالا تابلو و برق ندارن، به عنوان مثال فقیر و فقرایی هستن که آب لوله کشی ندارن در منزلشون. آیا ما میتونیم از زکات برای اینها همون لوله کشی کنیم براشون، یا اینکه به هر حال برق ببریم براشون، یا اینکه حالا کولر براشون بذاریم، یخچال براشون بخریم؟ پس بر اساس این امر که حالا خیلی از علما بر این هستن، میشه و بر اونها این چیزها رو فراهم کرد و از زکات براشون فراهم کرد و این صحیح هست و این جایز هست. پس خلاصه کلام که میشه بر اساس این رأی وسایلی که نیاز هست که فراهم بشه برای جلوگیری از شیوع و انتشار یک بیماری چیکار میشه که به هر حال فراهم کرد و پرداخت کرد و صحیح هست ان شاء الله تعالی. برمیگردیم یک سوال دیگه که میفرمایند که بیننده میفرمایند آیا منع عمره کردن دلیل شرعی داره در این زمان؟ خب معلومه دیگه، وقتی که حالا ظاهرا حالشون قصد عمره داشتن و نتونستن برن در یک سال بیان طولانی که ذکر کردن، خب دیگه منع شده از رفتن. آیا میگه دلیل شرعی داره؟ طبعا دلیل شرعی داره و الا که علما نمیگذاشتن همچون چیزی رخ بده. درسته؟ الان شما، من ازتون میپرسم، الان شما مسجد میرید نماز جماعت میخونید؟ خب آیا این دلیل شرعی داره به نظرتون یا نه؟ درسته؟ فکر کنید که اگر اثبات بشه و نتیجه‌ای که شما از کرونا میگیرید مثبت واقع بشه، آیا شما رو از زن و بچه و فرزند و پدر و مادر و غیره رو به هر حال جدا میکنن و در محل مخصوص میبایستی به هر حال تحت مراقبت باشین؟ آیا این دلیل شرعی داره به نظرتون؟ یا این لازم هست یا نه؟ این واجب هست یا نه؟ درسته؟ ببینید درسته که اسلام یک دین است که به جمع به هر حال تبلیغ میکنه، ید الله مع الجماعه، و در خیلی از عبادت ها میدونید که به صورت جمعی انجام میگیره. نمازهای جماعت رو در نظر بگیرید، نمازهای عید رو در نظر بگیرید، نماز جمعه رو در نظر بگیرید، نمازهای استسقا و غیره رو در نظر بگیرید، اعمال حج رو همچنین. ببینید اسلام با جمع موافقه، نه با تک. درسته؟ اما اگر قرار باشه که جمع ضرر ببینه از وجود یک فرد که حالا شاید حامل ویروس باشه، یا اینکه فکر بر این کنید که حالا خود شما محسن حامل ویروس باشید، طبعا اسلام چه کار میکنه؟ رعایت میکنه و مانع میشه از انتشار. برای حفظ و سلامتی اونها چه کار میکنه؟ طبعا برنامه ریزی میکنه که اینطور نباید باشه. اولا هر دولتی و هر حاکمی و هر رئیسی مأمور هست، وظیفه داره که چیکار کنه؟ از رعیتش دفاع کنه و حفظ کنه. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد میان برنامه هم مطلب رو ان شاء الله دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم. برمیگردیم به سوالی که دنبال میکردیم، آیا در این ایام حالا منع عمره یا منع نمازهای جماعتی آیا وجه شرعی داره یا نه؟ بله، گفتیم که درست هست و صحیح هست. ببینید اولا رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که الا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. بدونید که همه شما مسئولید و همه شما عهدهدار هستین و مسئول هستین از اون کسانی که به هر حال در
دستان شما قرار دادن و در زیر به هر حال عهده شما هستن و در تحت به هر حال امارت شما قرار گرفتن. الامام الذي على الناس راع و هو مسئول عن رعیته، و همچنین ادامه پیدا میکنه که مرد در منزلش و خانم در منزلش، و همه این حدیثی است که به هر حال متفقون علیه و همه هم شنیدیم که مسئولیت رو چطوری تقسیم میکنه و هر کسی که مسئول واقع بشه، اونهایی که تحت رعیتش هستن، اونهایی که تحت دستش هستن، اونا چیکار میکنه؟ اونها به هر حال ایشون مسئول اول هستن در مقابل اون عزیزانی که با اونها هستن. هر امیری پس از رعیتش میبایستی یک حافظ جان اینها باشه، در صحت و سلامتی اینها کوشا باشه، از حق اینها دفاع کنه، حقشون پایمال نشه و این مسائل. درسته؟ پس در حفظ و سلامتی اینها حتما میبایستی چیکار کنه؟ بایستی کوشش کنه و سعی کنه و هر چیزی که فکر کنه به اونها ضرر میرسونه میبایستی جلوگیری کنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که به هر حال گروه ها می بودن و با ایشون بیعت میکردن و اسلام خودشون اظهار میکردن، در قبیله از قبایل که وارد شدن، یک فردی که به هر حال بیماری پوستی داشته و در ظاهرش به هر حال مردم ازشون خب ترس میکردن، وحشت میکردن من اینکه سرایت کنه، واگیر باشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم پیغام دادن که در همون محل خودت باش، ما از همینجا شما رو چه کار میکنیم؟ بیعت میکنیم با شما. یعنی نگذاشتن که ایشون وارد جمع بشن. رسول الله از حضرت عمر رضی الله عنه دیدن در هنگام طواف خانمی هست که باز به مرض جذام به هر حال مبتلاست و با این حالت مردم به هر حال به دید عجیب بهشون نگاه میکنن، اینه که مردم دارن فاصله میگیرن. فرمودن یا امت الله، خب به هر حال بنده خدا، اگر شما در خونتون بشینید بهتر نبود براتون؟ بفرماید که به هر حال خب دستور امیرالمؤمنین هست و ایشون چیه؟ بعد از اون در خونه میشینن و بیرون نمیان. بعدها که حضرت عمر رضی الله عنه میگه وفات کردن، بهش گفتن که اون کسی که شما رو منع کرده بوده الان دیگه وفات کرده. تقوای این زن رو ببینید، فرمایند که غیر ممکن هست که کسی که من در حیاتش ازش تربیت میکردم بعد از وفاتش من بخوام با اون مخالفت کنم. ببینید باز در رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که کسی که از این به هر حال شجره یا این درخت یا این به هر حال سبزیجات که بودار هست، حالا پیاز باشه، ثوم باشه، هر چی میخواد باشه، میفرماد کسی خورده باشه میگه در مسجد چی حاضر نشده و با ما نماز نخونه. برای چی؟ برای اینکه دیگران رو اذیت نبینن، از بوی بد اینها به هر حال دیگران اذیت نشن. ببین در حیات خودشون رسول الله صلی الله علیه و آله این برنامه‌ها، این قواعد رو گذاشتن و این رو پایه‌ریزی کردن. و حالا قیاس بگیر بر همین چیزا، وقتی که انسان فقط با تنها بو که همون لحظاتی بیشتر نیست آخه در کنارش ایستادن، اون فرد شاید این بو به مشامش برسه و اذیت ببینه در حال نماز. درسته؟ رسول الله میفرماید که این نباید وارد مسجد بشه. حتی بعضی از علما گفتن اگر کسی سرماخوردگی داشته باشه وارد مسجد بشه، امام مسجد میتونه اون شخص رو منع کنه از چی؟ از نماز خوندن با جماعت، که نیاد مسجد. زیرا که حفظ سلامتی این افرادی که هستن اولویت داره بر اینکه این فرد با نماز با جماعت بخونه یا نخونه، یا اینکه فرد عمره به جا بیاره یا عمره به جا نیاره امسال. و اینکه این بیماری شیوع پیدا نکنه، اینکه ما بدون اون رو محاصره کنیم، اون که ما بدونیم جلوگیری کنیم از سرایت این و انتشار این بیماری، خب این اصله، این واجبه. پس اینجاست که برای من و شما واجب هست که اگر این قانون گذاشته شد در هر دولتی، به هر از دولت‌های ما قانون گذاشتن که عدم خروج، عدم سفر، عدم حضور در مساجد، عدم رفتن به سفر عمره و یا حج، اینا واجب ماست اینجا که چیکار کنیم؟ اطاعت کنیم برادرم. زیرا که این قانون من درآوردی نیست، آخه این قانونی است برای حمایت دیگران، برای عدم سرایت این ویروس و عدم انتشار این ویروس، عدم انتشار این بیماری، این که امت در حال مبتلا نشه به این بیماری و این وبا. شما میدونید که اگر به سبب شما یه فردی که اگر شما تعمداً این کار کنید، یک فردی از شما این به هر حال بهش نقل شد و فوت کرد، آیا شما میدونید که شما سبب وفات این فرد شدید؟ در این مسائل توجه کرد و باید دقت داشته باشیم که این مسائل صورت نپذیره برادرم. و به مجرد اینکه حالا یک عبادتی که بین شما و خداست بخواد انجام بپذیره، اما بخواید امتی را مبتلا کنید،
فکر نکنید که شما الان سالم هستید. شاید در مسیر به هر حال شما مبتلا شدید و شما هم نمیدونید. میدونم چون که به هر حال اهل اختصاص این رو گفتن که چه بسا افرادها هستن حامل ویروس هستن و خودشون رو نمیدونن. شاید حتی در اوائل هستن، شاید به هیچ عنوان ظاهر هم نشن. درسته؟ فنسأل الله السلامة والعافیه. و این طبعا انارته نمیخواد که حالا شما عمره طبعا انشاءالله بدل داره، عمر میتونید در هر زمانی و در هر وقتی سال دیگه انشاءالله میتونید این رو به جا بیارید و ناگفته نماند اگرم عمر شما وفاداری نکرد مطمئنا انما الاعمال بالنیات و انما لکل امرئ ما نوی. شما بر اساس اون نیتی که داشتین، بر اساس اون برنامه‌ای که داشتین، حتما خداوند عزوجل خیلی بیشتر از این و اکرم الاکرمین هست که اجر و ثواب اون رو برات چیه کامل بنویسه و براتون به هر حال در میزان حسنات اعمال شما قرار بده که شما فکرش هم نکردید و فکرش هم نمی کنید. پس شما زیاد در این امر ناراحت نشین برادرم که حالا چرا شما این برات موفقیت حاصل نشده. انشاءالله که خداوند میسر کنه برات و بتونید که هرچی زودتر به هر حال این رخت برگرده و شما بتونید انشاءالله این اون چیزی که نیت داشتین به جا بیارین. بله. در مسجدی که نماز جماعتی ما در منزل که میخونیم فاصله میگیریم، آیا این درسته یا نه؟ حالا در منزل که شما آیا اگر در همه چیزاتون در منزلتون که شما با هم هستید زندگی میکنید اگر این فاصله رعایت بشه خب مانع. ببینید این تصور این که چون دستور داده شده در مساجد ما فاصله به هر حال رعایت کنیم و در کنار هم دیگه نایسیم، حالا فکر کنید این دیگه واجب شه حتی در منزل بین خودتون فرزندان و خانومتون که با هم هستین این فاصله رو باید رعایت کرد. نه، چنین چیزی نیست. ببینید این در مسجد فاصله رعایت کردن به خاطر که افرادها از هر به هر حال از هر جایی میان، از دور از خانواده که نیستن، آخه همه با هم هستن اونجا و به هر حال در مسجد حضور پیدا میکنن تا طبعا میبایستی مراعات کنن از وسایل حالا که پیشگیری به کار میره، در پیشگیری به کار میره میبایستی استفاده کنن و همچنین از هم دیگه فاصله بگیرن بین حالا 2 متر بیشتر کمتر علی کل هر چیزی که بر گفتن و علیه اختصاص قرار دادن میبایستی ما رعایت کنیم. اما در منزل که خب وقتی شما با هم دارید غذا میخورید، در کنار هم نشستید، برنامه‌های تلویزیونی رو مشاهده میکنید یا درس و مطالعه دارید، خود طبیعی است که در نماز که دیگه حال از این بدتر نشده، در نماز هم کنار هم دیگه میسید و این اصله و این مطلوب هست و مستحب است و سنت هست. اصلا منظم کردن صف در نماز طبعا این لوازمه، اما در مسجد امروزه به خاطر مسائل دیگری هست که حالا به هر حال تقارب و کنار هم ایستادن ممنوع شده. این موقتی است که ان شاء الله و این هم بعد از رفع این مصیبت و این مشکل ان شاء الله اینم چیه به هر حال حل و فصل خواهد شد. میگی کدوم بهتره، آیا قربانی کردن یا اینکه من به خاطر حالا خونه جدید بخوام یک حیوان رو ذبح کنم، کدام اولاتره؟ لطفاً راهنمایی کنید. بله، سوال زیبایی، سوال قشنگی است. آنه که میگه که من مشروعی داشتم، خونه تموم کردم الحمدلله به توفیق خداوند و میخوام که یک به هر حال حالا ایشون گفتن قربانی، اما در این اسمش قربانی نیست. به قربانی اون چیزی که در ایام عید هست و زمان درش مراعات میشه و شروط خاص خودش داره. اون حالا عموما اصطلاحا ما هر چیز رو میگیم چیه قربانی کردن، درسته؟ میگه حالا میخواد یک ذبحی انجام بده و یه حیوانی سر میبره برای اینکه خداوند اون رو نعمتی بهش داده و میگه کدوم بهتر هست. خب این مستحبه که شما دارید انجام میدید برای ورود منزل جدید که بخواید حالا وارد منزل جدید بشین انشاءالله و بخواید به هر حال یک شیرینی بدید به دوستان و جماعتان و خویشاوندان، صحیح هست، این مستحبه و سنت هست. اما قربانی بعضی از علما گفتن اون واجب هست. مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله میفرماید که چی قربانی کردن واجب هست، جز واجبات هست
و رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که کسی که توانایی داشته و این انجام نداده در نماز با ما وارد نماز عید نشه. عموم مسلمانان برای اینکه این مستحبه، سنت، یعنی مستحب و بگیم سنت مؤکده هست که معمولا انسان میبایستی چیه این پرداخت کنه. رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که در یک حدیث صحیح میفرماید از ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها ما عمل ابن آدم یوم النحر احب الی الله من احراق الدم. یعنی بنی آدم هیچ عمل بهتری در این ایام روز عید اضحی انجام نداده مگر چیه؟ مثل ریختن یک خون یا حیوان و قربانی کردن. یعنی پس قربانی کردن چیه؟ اولاترین اعمالی است که انسان در اون ایام انجام بده. یعنی ببینید پس معین شد این عبادت در اون ایام چیه؟ میبایستی انجام بده و خصوصا کسانی که توانایی داشته باشن. پس مطمئنا اجر و ثواب این فعل چندین برابر اجر حالا این است که شما بخواید شیرینی در منزل رفتن یا حتی گفتن عقیقه فرزند باز به مانند قربانی نمیتونه باشه. اما قربانی پس یک عبادتی است که با روان کردن خون علی کل حال انسان تقرب پیدا میکنه، یعنی با انجام این فعل تقرب پیدا میکنه به خداوند عزوجل. پس لازم هست که افرادی که داشته باشن این کار رو انجام بدن. رسول الله صلی الله علیه و آله خودشون معمولا در اعیادی این کار رو، در عید اضحی این کار رو انجام میدادن و این کار رو میکردن. پس این یک اصل هست و هیچ فضیلتی بیشتر از این نیست که انسان بخواد قربانی کنه. پس اولویت بر شما اینه که اگر شما توانایی ندارید که هر دو رو با هم انجام میدین، پس حتما برای قربانی بذارین. اگر شما که حیوان معین کردید برای اینکه بخواید با اون به هر حال این فعل رو انجام میدید، یعنی قربتی رو و عبادت رو انجام میدین، این اولویت در در اضحیه است. مگر اینکه شما واجب کرده باشین. یعنی اگر شما گفته باشین که بعد از این که خداوند بهم توفیق داد و این به هر حال این منزل رو به پایان رسوندم و میخوام درش وارد منزل بشم، به هر حال درش سکنا بگذارم، ان شاءالله من برای من حتما میبایست این کارو بکنم. خب این دید شما برای خودتون واجب گردوندید. اینجا دید حتما میبایست اولا به واجب خودتون ادا کنید، واجب خودتون اونجوری که واجب هست براتون و خودتون واجب کردین، حتما میبایستی جامعه عمل بپوشانید و بعد حالا برگردید به همون سنت که همون سنت مؤکده باشه. پس اگر واجب کرده باشین پس حتما این مقدمه. اگر واجب نکرده باشین که من باب مستحبات بخواید این کارو بکنید، این که به هر حال خداوند این نعمت رو به شما داده و شما میخواید حالا از جهت شکر این نعمت رو به جا بیارید و بخواید حالا دوستان، رفیقان، اقربا، خویشاوندان، دیگران رو دعوت کنید، به هر حال اونا رو غذا بدید، این مستحبه. پس در این صورت اضحیه اولاتره و بهتره. اگر بتونید هر دو رو انجام بدین، چون خدمتتون عرض شد فنور علی نور، شما دیگه هر دو ثواب رو بردین. اما اگر یکی امکان نداشته باشید مگر با یکی از اینها، طبعا قربانی اینجا بهتر هست و اولاتره. اگر شما نذر نکرده باشین برای خونتون و برای منزلتون، اگر نذر کرده باشین حالا حتما میبایستی نذرتون رو وفا کنید و بعد اگه توفیق پیدا کردید برمیگردید به قربانی. ظاهرا ما وقتمون تمام شده و تا برنامه بعدی همه شما رو باز به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرک و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.